دوستا سلام علیکم. پیشنا ویدیوی خو ما خدمت شما عرض کرده بودم که چیزی که ما خودم شخصی طور پر خوش دارم امور را باید کوشش نکنم که بله بسته قوم تحمیل کنم یا مسلط کنم یا د دیگه اقوام د همسایگان خو یا د تمام دنیا او تر نشان بدم که تمام قوم از ما همی چیز را خوش داره که ما خوش دارم. ما از این خوش هستم که اکثری دوستا این مسئله را فهمیدد. بعضی کسا یک نفر صرف ما رو گفت چرا پست کنده نمگی دیگه پست کنده مطلب شی تر بود که یکو خاص آدم هدف از ما نبود یا یکو خاص گروپ هدف ما نبود. اگر یکو خاص گروپ مو بود ما امور مشخص میگفتم چون این کمزوری یا این ضعف یا امی کمی امی عیب امی ناجوری در اکثر مردم است. از این خاطر ما یک گابی عمومی زدم. شما دیدین که حزب سیاسی از خاطر امزی که یک آدم کی رو خوش داره کی رو خوش نداره، چیز خیلی رو خوش داره چیز خیلی رو خوش نداره، کدام سیاست رو خوش داره شخصی امور کوشش رو پیش ببره بلدیزو دلبازی نه بلدیزو گروپ بندی نه اما هیچ بر خانش خراب نکرد. شما دیدین خانش خراب هم کردن نه دیگه این چون تورا چون که در سر شما درک شد و ما بسیار زیاد خوش شدم که از ما قدر شما قدرتر مفهمین دیگه ما میخواستم که نالی امو دویم توره را دمزو موضوع بگم. کدام حالاتی که امروز در دنیا هست بسیار داغ بسیار گرم هات نیوز امور تمام شما خبر دارین. جنگی که جاریه البته این نظر خود میه یک جنگی بسیار نابرابره. یک طرف تمام امکانات و تکنولوژی و حمایتی کلانترین اکثریت دنیا قنجغیشیه، یک طرف دست خالیه که هیچ طرفدار هم نداره. این جنگ اصلا مو شما از 130 سال میشه که جنگ روش کده، مو شما قتل و کشتار روش کده، مو شما نسل کشی روش کده، مو شما مفهمی که جنگ از پیسان خو بده، جنگ از پیسان خو فقط تاوان است سوای آدم کشتو دیگه هیچ چیز نہیں ہے. از اول هم گفته بودم که مثال داده بودم شما را که هر چیز که برای هر هدف جور میشه اگر برای زو هدف استفاده نشد او ضد هم زو هدف نتیجه میده. مثلا گفتم نان برای ازی که ما صحت مو برقرار بمونه اگر بیخی قدر خوردی نان آدم را مکشم دیگه نه. همین رقم تفنگ اسلحه بلده حفاظت کشور بلده حفاظت وطن جور شده بلده حفاظت شخصی جان جور شده. اگر غیر از این دیگه استفاده شد این دهی روزا شما مینگرنه. بس انسان هر انسان ما یک دفعه دمو ویدیویی که برای صحافت یا جورنالیزم جور کرده بودم دمونجا من گفتم که جورنالیزم باید بیطرف بشه. ای امو پروفیشنل را که انجام میدین امو حرفه را وقتی انجام میدین باید که بیطرفانه تجزیه کنین. در اردو تجزیه مگه در فارسی تحلیل مگه خب در ایره که است در بیطرفانه تحلیل کنین خبرار بیطرفانه برسنین. لیکن هر بشر چون که از خود خو عقیده داره از خود خو احساسات داره یک جامعه کٹش ده در یک محیط کٹش ده مطالعاتی مخصوص داره تجربه های مخصوص داره او قدمزو کسا که توبال میشه گروپ های مخصوص داره. لہذا هر انسان از یک نه یک عقیده از یک نه یک ایدئولوژی از یک نه یک نظریه مو در پاکستان متاثر میگی در اردو در فارسی مگه تحت تاثیر شی رفته. مو قوم خبر داره که سالهای سال میشه هم دو جانبه ضربه خورده، هم از نگاه مذهب ضربه خورده هم از نگاه قوم ضربه خورده. مو کسی در ایران اگر وہ قضیه رخ میده هم تاوانچ در مو میرسه، در افغانستان وہ قضیه رخ میده هم تاوانچ در مو میرسه، در پاکستان اگر وہ قضیه رخ میده هم تاوانچ در مو میرسه. شاید در دنیا آسیب پذیرترین قوم آزرایه که دمی سه کشور کی خرا میگو کس را قتل غزت تاوانچ در مو میرسه. این چیز را مو درک نکرده و درک نمونی. حالانکه
شما تو بلوچ د چند کشور تقسیمه ایران پاکستان افغانستان کرد د چند کشور تقسیمه ایران عراق سوریه آذربایجان علی زیاد مرتضی د خیالم که دیگو کشور دیگم اینا همه میتره لیکن خوناز مو که د خوشبختره باوجود که 5 منټیه 3 منټیه 4 منټیه از مو که د کم ضربه میگرنه مو بیخی قدر ضربه میگرنه ای ضربه از مو چیه خوب د غور گوش کن د نظر از ما البته شما حق دارین اختلاف کن ای ضربه که در مو قدر میرسه چی که مو د هر کس چنگاوی هر کس را از خود خو خیال منی متاسفانه مور هیچ کس از خود خو خیال نمونه امروز مرتکه از را ویدیوش مش کردین در فیسبوک بود بچه ما رفته در سوریه شهید شده خدا خبر دیگه بچه ما رفته شهید شده که بیرار ما شهید شده که این اقصاد را شهید شده یکی امروز اینی طرح در مرا از ایران برمونه دیگه ما چون که من مذهب شیعه هم هر کس از یک مجتهد تقلید داره بس من خود اصلا شریک شدیم هر کدام یک مجتهد خوش داره هر کدام پیرو یک مجتهد احکام یک مجتهد گوشمنی یک مجتهد یک رقم فکر داره یک مجتهد یک رقم فکر داره گاه مجتهدا بعضم خوب بود اعلان میکرد که یار مو د سیاست کار نداره یا لیمونارم تقیامونه اعلان نمونه دیگه چون که هر کس یک رهجان داره یک تمایل داره خواهی نخواهی مردم طرفداری گو کس هسته لیکن یک چیز را فکر کن این ما امروز امی ویدیو را به خاطر ازی خواهش کردم جور منم کی یک چیز را فکر کن امی آزرا یک ویدیو جور کردم در نام گاوی 2 منٹی نه مثال ہے یہ مثال تشبیه دیگه شما اندازه کن که مو د 3 کشور تیت پرگی بچه خداداد عزیزی که ایرانی فوتبالستی بسیار مشهوره او را لاز ایران بور کرده د پاکستان مو تحفظ مو چیز رقم دی شو پری شو 2 نفر زد یک اشتبال د کوما یک نشی از بین رفت د افغانستان هر روز آلال کدو یا از خانه بور کدو یا زمین قبضه کدو یا خوب بازو که د بدترین کارام شه لیکن شما یک دفعه فکر کن تازه شکردخت جعفری قدی اختراع خو قدی ایجاد خو مورا د سوسایتی یا د جامعه جهانی مور برده ممبرشیپ ته دیا عضویت گرفته بلده مو یعنی آزرا هم امخص استعداد داره که بلده جامعه جهانی کو خدمت کنه علاج کینسر را پیدا کرده ای تازه شکردخت جعفری همی کار کرده لیکن مو یک جامعه کی نہ ساری پیاز نہ کونی پیاز یک کس تبلیغات کرے یک کس تازہ بچا دا خارج رفتہ دا کشورای اروپائی درو کوشش نہ کی دمنے پارلیمان جگہ خود بیرسنا و تبلیغات شروع شدہ اسٹاپ ہزارہ جنوسائڈ شروع شدہ تبالی کس مور توجہ نہ دا بسیار کم مردم شور خوردہ امی د جامعه جهانی خصوصا دمزی 2 جنگ که یک اکثریت دنیا یک قطب جوړ شده و یک کشور تنها یک قطب جوړ شده یک شوروی کم بیش همجا پټکا منا که ما پاس شستیم امی ما ازرا تنها رضا وکیل نمیگم رضا وکیل یک نفر یه دم نیه دمی صاحب امی خود ازرا دمزی حالت جنگ دمزی دنیا سری پیازی کونی پیازی د اردو میگه کس کیت کی مولی مو چی حیثیت داره که مو برادر جان عزیز فیسبوک از حمایت و مخالفت از مو یک آدم د کشتونی حسن نصر الله خوشه دیگه آدم تو خو دومیز د مگار کس که خوشه مادر از دوره پدر از دوره او کافر کش که بچه جوان شی بومره از برای خدا یار امی حسن نصر الله امی دیگه شی ما بلیز دو وقت فرصت کردم ویدیو د تفصیل نشرنم که از نبی بری بعد ای چطور حزب الله جدا شد سری چی تکلیف مشکل بود حزب الله کی جور شد نبی بری دو تنظیم که بودو کی جور شده بود خلاصه اونا دیگه طرفه گبا و بلیزو ما گب مگم لیکن مو امیر سوچ کنی که مو مردم حاضره جاغه یک دیگه خورم د بلده دیگرو گرفته درم یار ما خوش دارم سعودی را ما خوش دارم ایران را ما خوش دارم کویت را دبی را یگو کشور دیگر خب بازی خوش از ما دیگه ما قدم زی تو خوش داره ایران را تو خوش داره سعودی را تو خوش داره مثلا امریکا را تو خوش داره اسرائیل را خودم زی ما قدس تو چر جنگ کنم ما تور چر بگم که کش کی جوان بچه تو بمره
یا وقت کلو دو بدوایش مسر من خو اسرائیل بدوا کین کی اسرائیل تباش نر اگر یک کلو بدوایش تاثیر داره بدوایی کین اسرائیل خدا تا 5 کنتر نیست نابود کن 10 سکند نیست نابود کنه و کارا نمیشه نه امی از بس منیه بس قدزی موزگیری فیسبوک خودشون خبرن که فیسبوک بسیار کلو د دقت مانیتور میشه این فیسبوک درو توغ میشه مو امور زمان کی تبال طالبو از 2021 پیش تبال افغانستان رو نگرفتن نه مو د افغانستان چی کمپین شروع کردی خلاف پاکستان که ما هر چیز زاری کدم گفتین او یک تخپای چپلی تبال د اسپین بولدک من تو دی روز از افغانستان رفته شناخت کارت نقلیه تو میمور نصیحت نی از او بعد که د پاکستان مهاجر شدین پاکستان هم دنیشتین چی کارش قدر شما جرمنی امسال د محرم چی اقدامات کرده امو کسایی که جنډې پاکستان تو به توهین قدم نه تمام شي جنبست با جماعت بور کده جرمنی خو اینی موزگیری از مو د فیسبوک موزگیری خو ما پابندی لگندن نمیتونم شما پابندی لگندن نمیتونین که ما یو کشور خوش دارم نه من پابندی لگندن نمیتونم که یو کس یو ملک دیگر خوش داشته باشه هیچ کس پابندی لگندن نمیتونه بلی دل کس قبضه نمیتونه بلی دماغ کس قبضه نمیتونه لیکن یک چیز مهربانی کن تمام دنیا را ایره نشونه دین د زیره یہ صد اکاؤنٹ فیک که مو طرفداری اسکی طرفدار اسکی نی مو کی خب بگیری خود خوره خب بگیری د خود مو فایده یا که واویلا کدی د منه جنگ مو یگو کردار ادا نمیتنی هیچ کردار ادا نمیتنی خصوصا بعد از دماکی پیجر بعد از اینکه گفته میشه که یک آدم رفته اصلا نصر الله خالی چنبه داده د ذریعه چنبه زوالو پیدا شده نه اور رادار پیدا کرده د ذریعه چنبه بعد از این قصد پیشرفت تکنولوژی ما آزرا غیر از اینکه خود بدنام کنم غیر از اینکه خود تاوان بدم غیر از اینکه ویزا رو بلیم سخت کنه غیر از اینکه د تمام دنیا نشنالتی رو بلیم سخت کنه غیر از اینکه شورخوردو رو بلیم سخت کنه دیگه در ما چی فایده بالکل هیچ کس حق نداره که یو کس رو بگه تو خامنه ای رو خوش نداشته باشی بالکل هیچ کس حق نداره که یو کس رو بگه تو حسن نصر الله رو خوش نداشته باشی این امکان نداره ما خوش دارم یو کس رو ما حسن نصر الله رو خوش دارم ما نبی بری رو خوش دارم ما خامنه ای رو خوش دارم مرکز چی میتونه روک میتونه نمیتونه لیکن ما به ضمیر د فیسبوک موزگیری ننم جذباتی نموشم بیشت جاندم د هیچ چیزا ما جذباتی نموشم خود منه بایدم نشنی چرا که آزرا اگر یعنی رقم استانس میگره آزرا اگر یعنی رقم موقف را میگره دمی جنگ چی کردار ادا میتونه یگو کس شاوتا صبر بیش سوچ کنه بس مرا بگریزا وکیل تو اشتباه کردی ما از تمام شم خواهش نم که دمزی جنگ کلانا دمزی جنگ کلان نه که کلانا دمزی جنگ کلان کی 100% نابرابر جنگ ہے 100% نابرابر جنگ ہے اینمین جی بلدی امزو ازرگو مشکل جور نکن کہ خیال شما یا کہ ما خارج برم یا د خارج زندگی منا ویزا خراب نکن یک بلوک مسائل دیگر تاوان ندین مهربانی کن دبلی امزی غور کن یہ ما دیده ایچ غیدم دعوا نکدم کہ ما راست مگم یا ما نه راست گفتور کوشش نم کہ ما حقیقت رو مگم نه بلی حقیقت یک چیز در نظر از ما حقیقت یک چیز در نظر از تو حقیقت نه دیگه مهربانی کن دبلی امزی موضوع غور کن کوشش کن که در فیسبوک محاذ واز نکن در فیسبوک نه جنگ مور شما برده نمیتنی مور شما هیچ کارم نمیتنی مور شما خالی تیشه در پای خود خمیزنی بخشش باشم میخوایم از تمام شم بخشش میخوایم خصوصا از او آدم ها که گبای ما خوش نمده بلیش غور کن بلیش غور کن فکر کن نظرات خوب بگین دیگه البته مام کس دو نزدم مهربانی کن مرم دو نزدم نه ایکی من 90 ساله ہے مهربانی کن هیچ از خاندان مرگو کس دو نزدم مام شمور هیچ کس دو نزدم تشکر سلامت بشین خداوند عالم شمور د تمام دنیا خوش بیلا و همی قصد توفیق بیده که حالات را بفهمین گردگوشی خو بفهمین همسایگون چون کیه دبارشون چیز فکر نه اونار بنخشین بس مطابق از خودان چون کار خوره پیش ببرین سلامت باشین زنده باشین تمام شو